خانم جاوید، بیماری پارکینسون چطور اتفاق میفته؟ پارکینسون یک بیماری در دستگاه عصبی مرکزی از جمله مغزه که آهسته و بی صدا شروع میشه و تخریب کننده در مغز پیش میره. بیماری پارکینسون چطور مغز رو تحت تاثیر قرار میده؟ پارکینسون سلول‌های جسم سیاه رو در مغز و همچنین نورون‌های دوپامین ساز رو دچار اختلال میکنه. در نتیجه سطح دوپامین تولیدی در مغز کاهش پیدا میکنه و ارسال پیام حرکتی از مغز و عضلات رو دچار اختلال میکنه و تعادل و حرکت عضلات رو تحت تاثیر قرار میده. علائم بیماری پارکینسون: لرزش انگشتان و سپس دست و پاها، عدم کنترل حرکت مثل راه رفتن و برداشتن وسایل شخصی، گرفتگی و تحلیل عضلات به مرور زمان، اختلال در راه رفتن و ایستادن و مبهم شدن ادای کلمات و تکلم. درمان بیماری پارکینسون: درمان فقط شامل کنترل سرعت پیشروی بیماریه که توسط متخصص مغز و اعصاب با دارو و رژیم غذایی انجام میشه.